سلام به شما دوستان عزیز تلویزیون فیسبان، در خدمتون هستیم با برنامه یک گپ هفته. بله دوستان، منم سلام میکنم خدمتون. برنامه امشب ما در رابطه با دروغ هست. دروغ نگو، دروغ گو. روز روشن دروغ میگه، من دروغ نگفتم. خب دروغ یک واژه‌ایه که ما هر روز میشنویم و هر روز هم داریم استفاده میکنیم. از خلقت انسان بوده و خواهد بود و با دروغ کاری جز این که آدم یا بخنده یا مواظب خودش باشه یا تحلیل و بررسی کنه چیزی نداریم. الی در طول روز چند تا دروغ میگی؟ من تا اونجایی که بتونم دروغ نمیگم. واه چه دختر خوبیه. و من هم تا میتونم دروغ نمیگم، ولی ما هممون خواه ناخواه یه سری دروغا رو میگیم. من نمیگم. خب. تا اونجا که باشه اصلا جواب نمیدم. اگه بخوام جواب بدم راستش رو میگم، ولی دروغ نمیگم. بیننده عزیز، تمام آدم‌ها رو اگر مثل الی ازشون سوال کنی همین جواب میدن. دقیقاً. خب ما میشکافیم الان این بحث دروغو که چرا همه دروغ میگن و میگن ما دروغ نمیگیم. خب اول میریم سراغ کسایی که مجبورن دروغ بگن. چرا مجبور؟ مجبورن. گاهی اوقات شما مادرت مریض، ببخشید. این دروغ مصلحتی. بله، حالا اجازه بدید. اینو قبول دارم، با این موافقم. شما به خاطر اینکه مادرتون، مادر بزرگتون ناراحت نشن، اگر اتفاقی هم افتاده مجبورید دروغ بگید کتمان کنید. آقا این 100% من کاملا با این موافقم. خانواده اولویت داره. خب بعد کسی که دروغهای مصلحتی میگه عادت میکنه، دروغهای نیمه مصلحتی رو میره. نه من موافق نیستم. موافق نیستید؟ عادت که یکی از برنامه های آینده مونه، انشالله راجبش صحبت میکنیم، بسیار چیز بدیه و دروغ گفتن رو به آدم چیکار میکنه؟ انتقال میده. چرا انتقال میده؟ این همون تمرین میمونه. خب ما بعضی وقتا به خاطر اینکه حالشو نداریم، حوصله نداریم که مسئله رو کامل برای شخص مقابل توضیح بدیم، دروغ میگیم. مخصوصا کسایی که به همسرشون یا به اولادشون دروغ میگن. این یه مدل دروغه. یه مدل دروغ داریم بهش میگن دروغ فرار. طرف به خاطر اینکه جونش نجات بده یا از اون کار بدی که کرده میاد چیکار میکنه؟ دروغ میگه. یه مدل داریم بهش میگن دروغ مرض. طرف مرض داره دروغ میگه. چرا؟ آقا خانم شما که دلیل نداره دروغ بگی، خب چرا دروغ میگی؟ راستشو بگو. و اگر راستش هم بگی هیچ اتفاقی نمیفته و شنونده فرقی به حالش نمیکنه که این داره دروغ میگه یا راست میگه. درست شد؟ دروغو میگه، بعد چه اتفاقی میفته؟ هزاران ترابایت مغزش رو باید آماده کنه که بتونه این دروغ رو تا سالهای سال ساپورت کنه برای اون آدمی که براش هیچ ارزشی نداره این راست گفته یا دروغ گفته. اصلا کلا کسی که دروغ میگه، میگم دروغ میاره. یه دروغ که میگه پشتبندش باید چیز دیگه ای رو جایگزینش بکنی، این ادامه دار میشه. و همیشه آدمای دروغگو هم کم حافظن. 100% اینو کاملا موافقم. چرا؟ چون خداوند مغز انسان رو جور آفریده که حقیقت ها همیشه توی مغز آدم سیو میشه و دروغ ها چون از توی قلب نبوده و ساختگی بوده پاک میشه. خب حالا یه مدل داریم الی، دروغ میگن خودشون هم باور میکنن. من توهم. بله توهم میزنن توپ. یعنی اینا میان اینقدر دروغ میگن بعد خودشون فکر میکنن که ما حالا روز این حرف رو زدیم دروغ یا راسته، حالا من این هستم یا نیستم، این کارو کردم یا نکردم. درست شد؟ اینم یه مدل دروغه. درست شد؟ چیزی که الان من خیلی دوست دارم راجبش صحبت کنیم اینه که ما همیشه ایمان داشته باشیم به خدا و به کارمون و به سیستممون. دروغای مصلحتی مال بعد، اول این دروغای اصلی رو ایمان داشته باشیم. و یکی از برکاتی که خداوند به آدم میده اینه که صداقت انسانها رو پالیش میزنه و به آدم ها چیکار میکنه؟ کمک میکنه. چرا؟ یکی از بحثایی که همیشه از قدیم بوده که
آدمای روحانی پدر بزرگ به آدم میگفتن آقا راستگو باشید، درست کردار باشید و پندارتون خوب باشه، قلبتون خوب باشه، زبونتون بد نباشه، دروغ هم نگید. کی به شما کمک میکنه؟ خدا. از خدا بزرگتر ما نداریم. بنده به شما نمیتونه کمک کنه، بنده ها همه وسیلن و دستور میگیرن از خود خداوند. خب آدمایی که ایمان ندارن، آدمایی که حال و حوصله ندارن، آدمایی که ترسوان و اون دسته که مرض دارن، این دروغا رو میگن و برای خودشون مشغله ایجاد میکنن. درسته؟ و کم کم شناخته میشن به عنوان یه آدم دروغگو. بله. اگر خدای نکرده یک مارک دروغگو بر پیشانی شما نصب بشه، کسی دیگه به شما اطمینان نمیکنه. به خدا راست هم بگه این داستان چوپان دروغگو. آره. داستان چوپان دروغگو کسی باور نمیکنه. پس دروغ نگو دروغ. کسی که دروغ میگه همیشه جایگاه مشخصی در این جامعه امروزی نداره. خب حالا الی بریم سراغ دروغای مصلحت. خب گاهی اوقات ما اگه یه چیزی رو راستش بگیم یه طرف دیگه قش میکنه. درست شد؟ بله. از اونورم دروغ مصلحتی اونم راه داره. چرا؟ شما به یه آدم محترم، به یه خانم مسن، به آقای مسن یه دروغ میگین جهت سلامتیش، بعد از چند وقت خیر شما رو میگیره. چرا دروغ گفتی؟ پسر خوب چرا دروغ گفتی؟ خب نگفتم که اینجور بشه، این نه باید میگفتی. خب اینجا تکلیف ما چیه؟ تو میدونی؟ والا من باشم نمیگم، راستشو میگم، فقط آروم آروم، ولی نمیام بهش دروغ بگم که تو فلان مشکل داری. چرا ندونه؟ شاید باید بدونه که تایم زندگیش چقدره. این خودش یک واقعیتیه. بتونه تو این تایم کارهایی که میخواسته رو انجام بده. فردای روزگار اتفاقی بیفته یا نیفته، بازم خودت مقصری. مطمئناً اینه. ببینید به نظر من ایدئولوژی‌ها متفاوته. این نظر حالا شاید یه آدم مسنی، یه آدم مسنی برای خودش قرار نیست اتفاقی بیفته. یه اتفاقی برای یکی از عزیزانش افتاده و قرار این عزیزش اتفاق براش افتاده، زودم خوب میشه، مسئله حل و فصل میشه. درجه داره این داستان ها. مثلا الان پسرش تصادف کرده، پاش شکسته، الان بهش نمیگن قلب دردیه، فردا میبرن بیمارستان میبینن. شب بهش نمیگن تا صبح حالش بد بشه. بله. و شاید اون بچهش اجازه ملاقات هم نداشته باشه. درست شد؟ خب ما اسم اونا میخواییم دروغ نذاریم. چرا؟ چون شما بعض وقتا به یه بچه میگید نخوریم برات بده، این خیلی چیز بدیه، حالا خیلی هم خوشمزه است، برای گلوی این بچه بده. درست شد؟ بله. ما اسم اینو دروغ نمیذاریم، ما میایم اینو یه سناریو یا یه استوری براش میذاریم که شما کمک میکنی به کسی ضربه نزنی، یه سیاست براش میذاریم. خواهی این دروغ نیست، شما مرحله رو دارین عقب ولی نهایتا بله. ما داریم دروغ میگیم، یعنی کتمان میکنیم، چیزی رو داریم برخلاف اونی که هست میگیم. چرا؟ اگر ما فکر و ایدئولوژی خودمون رو عوض کنیم که دروغ نمیگیم، مثلا طرف اینجوری میکنه آخ الان داداشم پا شکسته، باید برم به پدر مادرم دروغ بگم چون حالشون بده، اون داره قرص قلب میخوره، اونم که میدونه فشارش همیشه بالاست، باید اینقدر سرش رو بچرخونم دروغ بگم. نه، اسم دروغ روش نذار، چون عادت میکنه دروغ بگی، دائم دروغ میگی. باید چیکار کنم؟ سر پدر مادرم رو گرم کنم، باید اونا رو یه کار کنم آرامش داشته باشن. اسم دروغش نذاریم دیگه. خب پس این برای دروغ‌های مصلحتی که میگیم انشالله دروغ نباشه تو کار، ما اسم دروغ روش نمیذاریم. ما میام یه سیاست، یه ایدئولوژی برای خودمون تعریف میکنیم که در مواقع حساس، در مواقع حساس به هیچ عنوان شخص مقابلمون رو اذیت نکنیم. یه دروغ هم هست آقای دلیو که خیلی زیاد هست و روز به روزم داره بیشتر میشه، دروغی که میخوام برای که طرف مقابل به دست بیارن. خیلی دروغا میگن. بله. من اینطوریم. بهش میگن دروغ جذب مخاطب که کم هم نیست. برای این داستان که متاسفانه، البته اینجا میگن شنونده باید عاقل باشه، آقای عزیز میخوای بیزینس کنی، میخوای ازدواج کنی، دوست داری پیدا میکنی، استخدام میخوای بشی، هر چیزی که هست، دروغ اولی که گذاشتی پات روی صابونه، رو شیشه لیز میخوری، میری تا اونجا که خودت نمیفهمی کجا میری. ببینید اگر اون جایی که شما قراره استخدام بشی
جایی که قراره یک کانون خانواده گرم درست کنی، جایی که با قرار رفاقت کنی، اگر اومدی دروغ گفته از بیوگرافی خودت و از دارایی خودت، آیا طرف نمیفهمه؟ آیا روزی پیش نمیاد که متوجه بشه؟ دقیقا، هیچ چیزی پنهون نمیمونه. پس چرا دروغ میگین؟ خودتون رو ضایع میکنید. خب همون دروغگویی که اینو میگه الان جواب منو داره میده، میگه آقا اگه نگم محلم نمیذاره، کارم پیش نمیره، ان شاءالله خدا کریمه بعد درستش میکنه. نه، اشتباه. اشتباه شما اگه سطح علم و آگاهیتون پایین باشه و در جایی برین استخدام بشین میگین من این علم و آگاهی رو دارم، و یا اگر اون مقدار سرمایه رو نداشته باشید در اون کار شراکت کنید، و یا چیزای دیگه رو به حتی برای عشق، برای دلجو. الان گفتین عشق، من به نظرم اومد که یه موضوعی هست که جالبه که بقیه هم بدونن. یه بنده خدایی خب ضربه خورده و از دوستانم هست، خب شاید الان بشنوه بدونه که کارش کاملا اشتباس، برای که بخواد طرف مقابل رو محک بزنه. خب این چندین بار ضربه خورده بوده ای آقایی، بعد برای که میخواد طرف مقابل رو محک بزنه داره همش از خودش دروغ میگه و این اطرافیان همه دارن میگن تو داری اشتباه میکنی، طرف که متوجه بشه که بیشتر ازت دور میشه، سعی میکنه اونو به دست بیاره، با دروغ داره محکش میزنه. بله، اینم یک مدل دیگه شه. بله، اینم یه مدل دروغه به خاطر محک زدن. خب اشتباهه. و چیز دیگه شبیه این من دیدم، خب شما در یه کاری شکست میخورید، مثلا در زندگی عشقتون شکست میخورید، یا در بیزینستون شکست میخورید، بعد شما وسواس پیدا میکنید. دقیقاً. و دائم فیلم بازی میکنی برای طرف مقابلت که طرف رو هی تست بزنی. بیش از اندازه تست زدن طرف رو فراری میکنه و طرف رو دیوانه میکنه. درست شد؟ شما مثلا خدای نکرده همسر قبلتون رو طلاق دادید، جدا شدید، الان با یه خانم جدید آشنا شدید، چون یه بک‌گراند بدی از گذشته داشتی شما، یا بالعکس خانومی، بله، دائم دروغ و تست میزنی که ببینی عکس‌العمل آقا چیه. خب بعضیا دوست ندارن اصلا این حالت بی احترامی بهشون میشه، برای خودشون اذیت میشن، بی احترامی میشه و اینا دوست ندارن، و تست بیش از اندازه. شما میگن که یه آقای تاجری بود، قدیمی بود، یکی از دوستان ما در ایران، ایشو میگفته که همیشه سود یک کاسب در خریدشه نه در فروش. میگفت اون بیزنسمنی که خیلی خوب میخره، جنسو خوب میخره و مناسب میخره، سود کرد. حالا دیگه به هر طریق فروش، شما اگر انتخاب درست باشه. دقیقا. الان امروزه خیلی چیزا اوپن شده، همه مشاله زبون دارن، حرف میزنن در انتخاب همسر، در انتخاب کارمند. الان مثل قبل نیست که همه بترسن یا روشون نشه یا بگن اوه این حجم و حیا داره. نه، دختر و پسر، خانم و آقا، فرقی نمیکنه. دختر پسرای امروزی، کارمندای امروزی، مدیرهای امروزی، بیزنسمنهای امروزی، تمام شماها زبون دارین، عقل دارین. سال 2013 همه پیشرفت کردید، همه میدونید سیگار بده، همه میدونید مواد الکلی بده، همه میدونید دروغ گفتن بده، همه راه راست رو میدونید بده. پس انتخابتون رو درست کنید. وقتی هم انتخاب میکنید اینقدر تست نزنید. اصلا دلیل نداره دروغ بگین، همینی که هستین باشین، یا میشه یا نمیشه. چه دلیل داره بخواین دروغ بگین؟ خب یه آقای بود، من یک سال پیش باش صحبت میکردم، ایشون وضعش خیلی خوبه، یکی از دوستان ما هستن، خیلی وضعش خوبه. گفت من دائم باید دروغ بگم به زن و بچه‌م و به کارمندم بگم ندارم. گفتم چرا؟ گفت اگه بگم دارم شبانه روز پولامو مثل جاربرقی جار میکنم. خب این ندارم هم یک حالتی داره که این انرژی منفی سمتش میاد و بالاخره ندار میشه. بله. من به این اعتقاد دارم. این دروغم بده. اگر که آدم، یعنی هر پدر خانواده یا مدیر هر شرکتی، حالا برای هر چیزی، شما اگر قانون و نظم توی سیستمت داشته باشی و توقعات رو دسته‌بندی کنیم و سهمیه بندی کنی، خیلی ها هستن خیلی تلیار دارن ولی صبح نون و طلا نمیخورن، روزی 2 میلیون درهم یا دلار که خرج نمیکنن، که به اندازه که نیاز دارن خرج میکنن. و شما اون خانواده رو باید جوری به بار بیاری که به موقع نیاز مصرف کنن. کارمندت، سیستمت، شریکت رو با جوری تنظیم کنی بدون شما پولداری ولی
درخواست الکی از شما نکنم، ندارم، نمیدونم، نمیتونم. هر چیزی راه حلی داره، دلیل نداره که بابت هر مسئله دروغ به وجود بیاد. بخواین دروغ بگی چون امکان نداره رو نشه. و یه دروغ بدی هم که من میبینم بعضیا میگن که همیشه میگن زکات علم یاد دادنه. یعنی شما اگر بخوای برای علمت زکات بدی باید حتما چیکار کنی؟ به چند نفر این علمتو یاد بدی. بعضی از علمها بهش میگن شگرد، شگرد طرفه. خب معمولا کسی شگرد کارشو به کسی یاد نمیده. بله. ولی یه سری مسائلی که روز مثل پنیر در مملکت و در دنیا ریخته، مثلا نصب ویندوز، این سویچه بزن مثلا این کامپیوترت اینجوری میشه. بعضیا دروغگو و بخیل. حالا بخیلی هم یه چیز دیگه است اضافه میشه. آقا چیزی بلدی یاد بده، دروغ نگو. آره من نمیدونم، ندارم، نمیدونم، این کارو نکن. من از اولی که کامپیوتر اومده یه هر کار رو یاد گرفتم، حتی سیستم عکاسی، دوربینای سینما، هر چی بوده، هر وقت کسی ازم درخواست کرده تا اونجا که تایم داشتم یادش دادم. من یاد نمیدم، میره از نفر دیگری میپرسه. خب بذار من زکاتمو داده باشم، من این کارو انجام داده باشم. و بارها شده بدونی که من درخواست کنم، بدونی که درخواست کنم چیزی رو میخواستم یاد بگیرم یا بلد نبودم، شخص مثل فرشته ظاهر شده بهم زنگ زده یه کار دیگه داشته بهم یاد داد رفت. خب این همونه که به هر دست بدی همون دستم میگیری. بله دروغ نگیم. آقا میتونی، بلدی، به بغل دستید یاد بده. همونه که یاد ما دادن، خب شما یاد دیگری بده. نگید نمیتونم. و دوست دارم بدونم که چقدر تایم داریم؟ حدودا آخرشه؟ نه فکر میکنم نه، یه ده دقیقه ده دقیقه وقت داریم. خب خانم علی شما نظرت چیه در کل برای دروغ؟ من کاملا مخالفم، حتی با مصلحتیش. فقط در یک صورت با مصلحتیش موافقم، اونه بین زن و شوهر. فقط بین زن و شوهری بین زن و شوهر اونم خب. مجاز باشه که بدونی مسائل ریزیه که خب میتونه رفع شه، وگرنه در غیر صورت به هیچ عنوان. خب میریم سراغ دروغای مرضی. که بعضیا مرض دارن دروغ میگن. آقای عزیز ببخشید من جسارت کنم میگم مرض. خب مرض مرضه دیگه، کسی که مرض دروغ داره میره یه جای طرفتو نمیشناسه، کاری هم باد نداره، شاید سالی یه بار ببینیش. چه مرضیه که شما دروغ میگی الان بنز دم دره؟ چرا میگی من پروفسور ناسام؟ چرا؟ وای آقای دیجو چقدر هم زیاده. بله چه این کار رو میکنی؟ یه دروغ دیگه هم داریم بهش میگن دروغ وقت پر کن. آره اینم هست، سرگرم کننده است براشون. ببین تعریف میکنه چهار نفر بودیم رفتیم شمال چیکار کردیم، داستانو میسازه تو جنگل، کتک زدیم سر طرف رو بریدیم، بعد خرس اومد شکار کردیم. چقدر دروغای طولانی و استروی شیک مثلا بهش اصطلاح هم میگم بلوف میزنه. آره بلوف میزنه و تعریف میکنه. بعد خب اگه شنونده عاقل باشه خب میخنده میگه بابا اگر کاملا پیداست، کم گوی و گزیده گوی، حرف ها رو خیلی سلیس روون و کوتاه بزنید، حرف ها رو قشنگ بگید و سعی کنید توی کلماتتون دروغ نباشه. نیستی؟ نیستی. هستی؟ هستی. خود من بارها شده جو دروغگویی به خودم گرفته. مثلا رفتم یه جایی داشتیم حرف میزدیم، بعد خب دروغای من بیشتر تکنولوژیه. جالبه من یه بار یه دروغی گفتم که نمیگم چی گفتم، گفتم که فلان چیز رو ساختند و به درد این تکنولوژی ما میخوره. خدا رو شکر بعد از 6 ماه ما تو بازار و این دروغ منو خداوند بخشید و اون چیزی که من گفته بودم اومد. خب حالا یه بار خدا کمک ما کرد و این دروغ تکنولوژی ما تو بازار اومد، ولی این دروغ نک بی برکتیه واقعا. بغل دروغ یه چیزی که خیلی بی برکتی میاره پول نزولیه، پول رباست. ببینید اگر دروغ بگید تو زندگی چه اتفاقی براتون میفته؟ برکت از زندگیتون میره، زندگیتون به هم میرزه و هیچ کس که به شما اطمینان نمیکنه. توی بیزینس هم اگر شما پول ربا، پول چیز بگیرید، نزولی بهش میگن بگیرید، چه از بانک بگیرید چه از شخص دیگری بگیرید، اگر همچین کاری رو بکنید زندگی شما به برکت میشه و اصلا پول گیرتون نمیاد، معروف نمیشین، همیشه سرتون درد میکنه، حالتون هم خوب نمیشه
و آخرین دروغ بهش میگن دروغ خانواده. به خانواده دروغ نگید، چیزاتون رو قایم نکنید، مخفی کاری نکنید، با همسرتون رفیق باشید، به همسرتون شک نداشته باشید، و اگر در انتخاب همسر زبل بوده اید و زن خوبی یا شوهر خوبی انتخاب کردید، دیگه اینقدر وقت نذارین چیز کنین. اگرم که انتخابتون اشتباه بوده، اون رو خودتون میدونید، در مسابقه همسران شرکت کنید که ما در خدمتتون هستیم برای قطع یا وصلتون رو بهتون کمک میکنیم. خب به پایان اومد این دفتر. بله. به پایان اومد این دفتر. من زیاد حرف زدم، سر شما رو خوردم. البته الان سعی کردیم تو این تایم نیم ساعتی که با شما بودیم دروغ نگفتیم، اینا سعی کردیم دروغ نگفتیم. یاد بگیرید، تمرین کنید، دروغ نگید. بهترین هدیه با ارزشی که میتونید به هم بدین صداقت. هیچ وقت دروغ به هم نگید، چون امکان نداره دستتون رو نشه، و بدترین چیز اینه که برچسب دروغ روی شما باشه. جالبه علی، من تای کار بگم، وقتی که ماه رمضان میشه، کسی که روزه میگیره خب دروغ نمیگه دیگه، میترسه یه ماه آره نه میترسه روزش باطل شه. بله. بعد سعی میکنه اصلا کم حرف میزنه. من دیدم خیلی رو که روزه هستن سعی میکنن وقتی ازشون سوال میشه خیلی با دقت جواب بدن. تمرین دیگه، اون یه ماه تمرین بله. کردی کل سال این شکلی باشه چه اشکال داره؟ مواظب خودتون باشید، دروغ به هم دیگه نگید، صداقت بهترین جایزه زندگی، یعنی گیفتی که تو زندگی شما به شما میده صداقت. خب به پایان مرسی از اینکه با ما بودید. تا برنامه بعدی، خدا نگهدار تک تک شما عزیزم. شب شما خوش.